شبی از پشت یک تنهایی نمناک و بارانی تو را با لهجه گلهای نیلوفر صدا کردم. تمام شب برای با طراوت ماندن باغ قشنگ آرزوهایت دعا کردم. پس از یک جستجوی نقره‌ای در کوچه های آبی احساس تو را از بین گلهایی که در تنهاییم رویید با حسرت جدا کردم. و تو در پاسخ موج تمنای دلم گفتی دلم حیران و سرگردان چشمان است رویایی و من تنها برای دیدن زیبایی آن چشم تو را در دشتی از تنهایی و حسرت رها کردم. همین بود آخرین حرفت و من بعد از عبور تلخ و غمگینت حریم چشمهایم را به روی اشکی از جنس غروب ساکت و نارنجی خورشید وا کردم. نمیدانم چرا رفتی، نمیدانم چرا، شاید خطا کردم و تو بی آنکه فکر قربت چشمان من باشی نمیدانم کجا، تا کی، برای چه، ولی رفتی. و بعد از رفتنت باران چه معصومانه میبارید و بعد از رفتنت یک قلب دریایی ترک برداشت و بعد از رفتنت رسم نوازش در غمی خاکستری گم شد و گنجشکی که هر روز از کنار پنجره با مهربانی دانه برمی داشت تمام بالهایش غرق در اندوه غربت شد. و بعد از رفتن تو آسمان چشمهایم خیس باران بود و بعد از رفتنت انگار کسی حس کرد من بی تو تمام هستیم از دست خواهد رفت. کسی حس کرد من بی تو هزاران بار در هر لحظه خواهم مرد. کسی فهمید تو نام مرا از یاد خواهی برد و من با آنکه میدانم تو هرگز یاد من را با عبور خود نخواهی برد هنوز آشفته چشمان زیبای تو هم. برگرد، ببین که سرنوشت انتظار من چه خواهد شد. و بعد از این همه طوفان وهم و پرسش و تردید کسی از پشت قاب پنجره آرام و زیبا گفت تو هم در پاسخ این بی‌وفایی ها بگو در راه عشق و انتخاب آن خطا کردم. و من در حالتی ما بین اشک و حسرت و تردید کنار انتظاری که بدون پاسخ و سرد است و من در اوج پاییزی ترین ویرانی یک دل میان قصه ای از جنس بغض کوچک یک ابر نمیدانم چرا، شاید به رسم عادت پروانگی من باز برای شادی و خوشبختی باغ قشنگ آرزوهایت دعا کردم.